پرفکشنیست بودن احمقانه است. نمیدونم کلا این بحث رو دوست داشتم بکنم سر پرفکشنیسم. مثلا چقدر صدا اکوه و یه چیز خیلی جالبی یه بامزه‌ای زد به کلم. گفتم بهتر که این ویدیو رو اتفاقا رکورد کنم، به خاطر اینکه دفعه قبلی که من ویدیو بیگانه رو رکورد کردم مریض بودم و یه مقدار حالم بد بود، به خودم نرسیده بودم. این سری هم باز دوباره مریض شدم و این مریضیه باز انقدر داره طول می‌کشه بودم که what the fuck زد به کلم که گفتم بذار این ویدیو رو رکورد کنم. چطوری پروکرستینیشن کردن از پرفکشنیسم میاد، چی به چی وصل میشه، ما به چی ولیو میدیم و اون چیزی که بهش ولیو میدیم باعث میشه به سمت پرفکشنیسم بریم و اینکه الان من ولیو به گوشیم نمیدم داره باعث میشه اینو اینطوری تکون بدم و دوربین تکون بخوره و ممکنه بیفته و چیزی که موضوعش مش بود افتادن. آره این قضیه لیبل زدن کلا میتونه احمقانه باشه، ولی حالا من کلا حتی واقعا یه چیزی باشم هم قبول نمیکنم معمولا اون لیبل رو به خودم بزنم. که یه بار داشتم نگاه میکردم که مثلا تو توضیحات اون قضیه نوشته بود که آره معمولا آدمای این شکلی، حتی دکتر کی راجع به این قضیه صحبت می‌کرد. میگفت آره حتی اینکه اون لیبل رو به خودتون نمیزنیدم باز کمک میکنه که توی اون دسته‌بندی قرار بگیرید و من اون رو داشتم میشم و باز نمیتونم که نه. حالا این پرفکشنیسم چیه که باعث میشه ما اون لیبل رو به خودمون بزنیم و از زیر قصر یک سری چیزا در بریم؟ حقیقتش اینه که مسئله واسه من همیشه پرفکشنیسم نبوده. من به خاطر خیلی چیزها شدیداً دنبال یک سری چیزا افتادم و حس کردم که عقب افتادم تا بخوام بهتر باشم، نه اینکه به اون پرفکشنیسم برسم. به خاطر اون چه بدونم جلسی، انوی، یک سری حس‌های مشخصی که تو میخوای پرفکت باشی چون خودتو با بقیه مقایسه میکنی یا اون شکلی که بقیه به تو نگاه میکنن میخوای پرفکت به نظر برسی. اگه من بخوام این کاری رو پرفکت انجام بدم تا آخر زمان میتونم اون کار رو انجام بدم، هیچ وقت پرفکت نمیشه. اگه بخوام الان از جام پاشم و این کار رو پرفکت انجام بدم نمیتونم این کار رو بکنم و بعد اینجا بشینم. اصلا پرفکت از جا پا شدن یعنی چی؟ من نمیفهمم. برید پروکرستینیشن چجوری به پرفکشنیسم وصل میشه؟ اونطوری که دکتر کی میگه و من اونو مرجع مناسبی میدونم و خیلی جاها نه صرفا به خاطر اینکه به من کمک کرده، به خاطر اینکه میدونی 4 تا استناد و مدارک رسمی هستش که بشه حداقل روی اونا استناد کرد، میتونم روی حرفاش حساب کنم و خب میدونی هیز چیل گای همیشه پیشنهادش کردم دکتر کیو، مرسی که بیرون دارن بازی میکنن. یه بهونه‌ای که برای خودم میوردم و این بود که مثلا به این دلیل من پرفکشنیست نیستم، چون یه زمانی من پرفکشنیست بودم در اصل و خودم متوجه نمیشدم. این بوده که نه ببین من دلیل این که این کارو استارت نمیزنم به خاطر اینکه خب الان اونقدر اطلاعات ازش ندارم و اگر اونقدر زمان بذارم و نتیجه بد باشه خب اون زحمت یا وقتی که گذاشتم رو هدر دادم، پس چرا این کارو بکنم؟ یا یک زمان این کارو میکنم که وقتی بیشتری داشته باشم. از شانس من نه تنها نور طبیعی که خیلی خوب بود، خیلی خوش رنگ بود، یه تم مکزیکی عجیب و غریبی داشت. الان مثلا که قرار بارون هم بیاد، ممکنه یه ذره زودتر ویدیو رو تمام کنم یا حالا به شکل عجیب و غریبی رکوردش کنم. اگه من واقعا به این چیزا علاقه دارم و حاضرم بابتشون هر کاری بکنم، که به خودم دروغ میگفتم اگه صرفا کاری که اون لحظه اوکی بوده رو انجام میدادم، نه هر کاری، صرفا استارت میزدم اون کارو. چطور من میتونم به یه چیزی علاقه داشته باشم و بگم به خاطر اینکه نمیتونم از اول پرفکت باشم نمیخوام استارتش بزنم؟ هیچ وقت نمیتونم استارتش بزنم، نمیخوام که استارت بزنم و اینطوری خودم رو آزار بدم. مگه مرض دارم؟ الان پوریا تو چرا اومدی تو این ویدیو؟ من نمیفهمم. من صحبت‌های شخصی داشتم با بچه‌ها می‌کردم، الان که تو اومدی دیگه من نمیتونم راجع به پرفکشنیسم و تجربه‌ام صحبت کنم. حتی الان جلوی دوربین وایسادم و مثل کارگردان وایساده پشتم و حس می‌کنم که دارم بازیگری می‌کنم و رمزگذاری شده حرفامو بزنم که این بچه نفهمه. من اینجا صورت تیریگا میفته خیلی انگار سیاپوستی.
Bro ended racism. Apes together strong. کلا پرفکشنیست بودن یه چیز عجیب غریبی بود، به خاطر اینکه یه سری جاها من یه کاری رو که اصلا نمیخواستم توش پرفکت باشم رو انجام میدادم، نفسم بالا نمیاد، و صرف این که اون قضیه رو انجام میدادم به یه مرحله خیلی خوبی میرسید که اصلا طرف میگفت تو استعدادی. اصلا من همچین حسی نداشتم، یعنی اون حس اچیومنت رو نمیگرفتم، انگار میخواستم توی اون چیزی که میخوام پرفکت باشم. بعضی موقع میدم که نه، اون پرفکشنیسم یه بهونه است، من از دور میخوام به این چیز مثلا علاقه داشته باشم یا نشون بدم، به خاطر همین یه برچسب پرفکشنیست به خودم میزنم و میگم که اوکی من پرفکشنیستم، فعلا استارت نمیزنم، چون میدونم به محض اینکه استارت بزنم ممکنه اون علاقه‌ام و اینترستم رو از دست بدم، اون پشن کافی رو نداشته باشم که اون چیزا رو دنبال کنم. مسئله بعضی موقع فقط نتیجه نیست، یعنی ترس از اینه که مثلا من چیم، من کیم، من چی رو دوست دارم، من به نسبت چی میخوام پرفکت باشم یا نباشم. حالا پوریا اونقدر سنش زیاد نیست، مثلا تازه داره نزدیک 18 میشه، یکی دو سال دیگه میشه 18 سالش و خیلی چیزا رو نسبت به من میدونه، حسی که مثلا نسبت به خانواده‌ام دارم یا مثلا حالا به قول خودش نمیتونه درک کنه. خب یه بچه هست، حالا تا اون حدی که خودش تجربه کرده میتونه متوجه بشه، ولی مثلا به خاطر میگم یه حس عجیبی بود که جدی انگار نمیخواستم مثلا یه سری چیزا رو بگم، مخصوصا که سر این قضیه پرفکشنیسم میخواستم یه سری کلا خاطره تعریف کنم از خودم و اینکه اصلا چی شد که من افتادم تو کرم یاد افتادن، چی شد که مثلا به نسبت یه سری چیزا انقدر منفی شدم، به نسبت یه سری چیزا انقدر مثبت شدم و اینا. و وقتی میام این حیات مثلا به خاطر این نیستش که صرفاً اون فضای یه مقدار متفاوت باشه. میدونم حالا تو ویدیو قبلی یه چیزی گفتم، ولی خب خیلی چیزا رو میگم که I don't mean that، یا مثلا یه لیر دیگه پشتش قایمه. کلاً من از موقعی که یادم میاد مثلا یکی از افتخارهای بابام این بوده که تو بچه که بودی مثلا من میذاشتم رو گاری میخندیدی، بعد میخندیدی من مشتری بیشتر واسم جذب میشد. یعنی مثلا از بچگی تو کاسه من رو بزرگ کرد. کارم خرما فروشیه، چون کار پیامبر و ائمه هاست و من تا 2020 تا پندمیک من هر روز بازار روز بودم، یعنی تایمی نداشتم که اصلا بازی کنم و از بچگی خوابم مثلا به هم ریخته بودم که گیم بزنم و واسطه این که مثلا تایمم رو به هم ریخته بودم که مثلا گیم بزنم و اینا و بازم آخر منو به زور میخوابوندونن، ارزش اون چیزه واسم بیشتر بود و نمیتونستم تحمل کنم که این چه لایف استایلیه، این چجوری اصلا تو میتونی یه نفر اینجوری زندگی کنه. من هنوزم که هنوزه بعد این همه سال راننده تاکسی‌ها رو میبینم که مثلا هیچ کاری نمیکنن، یه مسیر رو تکرار میکنن، طرف با گوشیش بر نمیره، کتاب نمیخونه، 4 تا صحبت نمیکنه. بحث کتاب خوندن نیست، حالا اینو چون یه ذهنم برید بگم، بحث اینه که 4 تا چیز متفاوت تجربه کردن، 4 تا چیز جدید یاد گرفتن و راجع به 4 تا چیز بیشتر دونستن رو، 4 تا چیز بیشتر دوست داشتن رو. منتها یه مقدار خیلی زیادی داره تاریک میشه، اون طرف هم کم کم داره بارون شروع میشه و من حالا تیکه تیکه چیزهای متفاوتی رو روایت میکنم، روایت انگار که من دارم داستان میگم، چون من میخواستم کامل بچینم، چون من میخواستم راجع به مثلا تجربه خودم بگم، نمیخواستم مثلا برم چه میدونم دکتر کی ببینم یا 4 تا مقاله بخونم، 4 نفر دیگر هم باشون صحبت کنم که بگم اوکی پرفکشنیسم اینه، برای بقیه میتونه این شکلی باشه، راه حلاش این شکلیه از نظر مثلا آکادمیک. من می‌خواستم بگم که نه، مثلا من این مسیر رو طی کردم که یک سری جاها باعث شد به اون پرفکشنیسم برسه، یه سری جا خودم متوجه نشدم، یه سری جا خودم ازش لذت بردم و خواستم اون شکلی باشه، یه سری جاها منتالمو نابود کرد، یعنی همه چیمو به هم ریخت و کاملا به جای اینکه کارام پرفکت باشه احمقانه ترشون کرد. یعنی یه دوره‌ای بود که اصلا نمیخوام بهش برگردم. و چی شد و چطوری شد که من ازش اومدم بیرون و مثلا این مابین یه سری خاطره های مختلف هم مثلا میشد گفته که آقا من چطوری گیمر شدم، این سطح از تشنه بودن به گیم از کجا میاد. الان میدونی همین ویدیو رو که تا الان رکورد کردم چونم که بابا این چرا این شکلی شد، نباید این شکلی میشد، و چون این میدونم این مسیر رو به این سمت میبره که از اول قرار نبود شکل خاصی بشه، چرا اینطور فکر میکنی، این ویدیو رو میذارم اتفاقا.
مخصوصا که یه مسیریه که هنوز در حال طی کردنشم، چیزی نیستش که حتما به اتمام رسونده باشمش. شاید فعلا حالاها با هم درگیر باشیم. به عنوان آدمی که مثلا توی اون باطلاقه بودم، مثلا چه بدونم میگن کسی که جنگ رفته بیشترین فاصله رو میگیره با جنگ و اصلا نمیخواد بره، و از اون طرف کسی که جنگ نرفته بیشترین شوقو داره. نمیتونی یه دارو رو واسه همه تجویز کنی، ولی خب باز مثلا بعضی موقع‌ها کمک میکنه. اینطوری بودم که اوکی اگه به 3-4 نفر کمک کرده، شاید این مسیری که من طی کردم و یه سری جاها خیلی تاکسیک بوده، یه سری جاها به نفعم بوده، مثلا کجاها مثلا میگم مقایسه کردن چیز اشتباهیه معمولا، ولی مقایسه کردن برای من یه سری جاها خیلی فیکس بوده، منو خیلی کمک کرده. مثلا میگم من انقدر خودم رو با بقیه مقایسه نمی کردم و از اون طرف محتوایی که مصرف می کردم یا اون کسایی که دنبال می کردن توی اون گاد تیر گاد لایک بودن، اگه مقایسه می کردم خودم رو با اونا مقایسه می کردم، یا حتی نه مقایسه نمی کردم و نمی فهمیدم تو چه سطحی قرار دارم، اینجوری بودم که من چه کثافت آشغالیم. حتی اگر دیروز خودم بهتر بودم، خودم با دیروز خودم مثلا مقایسه می کردم، یه مقدار چیزتر می شدم، ولی اینطوری بودم که من الان کجام، یعنی مثلا من چقدر چون هر جا پا بزنی واقعا نمیشه دیگه. حالا ببینم این سری ویدیوها رو چیکار میکنم. من تلاشم برای اینه که حالا میگم یه سری ویدیو این شکلی داشته باشم. خیلی حرفا نتونستم بزنم، حالا چه استریم باشه، اصلا استریم که ول کردم اون کلا اصلا هیچی، چه یوتیوب باشه، مثلا یه سری جا خیلی رمزگذاری شده باید حرف میزدم که اونم هر کسی متوجه نمیشد. کلا که محدود شدم از نظر زبانی و اینکه چقدر بتونم شرح بدم یک سری چیزا رو تو یک شرایط بهتری، جای بهتری، صدا این شکلی اکو نباشه، چه بدونم هزار تا اتفاق دیگه. خیلی چیزا واسه تعریف کردن دارم. چه بدونم اگه داداشم بره مثلا این ویدیو رو تو یوتیوب خودم ببینه، که اصلا فکر نمی‌کنم ببینه، چنل دیده باشه، راحت ترم تا اینکه مستقیم بگم. نمیدونم، میگم یوتیوب کلا یه حس کاملا متفاوتی داره. برای این ویدیو هم سعی می‌کنم تایتل پرفکشنیسم و اینا نزنم، چون حس نمی‌کنم اونقدی صحبت کردم که بخواد کمکی بکنه. اصلا نه راجع به تجربه‌ام صحبت کردم، نه راجع به راه حلی. نمیگم من نمیگم قرار راه حلی بدم، ولی خب موضوع این بود که آقا این مسیریه که من با این پرفکشنیسم طی کردم و الان خودمو پرفکشنیست نمیدونم، صرفا دوباره خودمو همون آدمی میدونم که مثلا دوست داره راجع به چیزهای مختلف خیلی بیشتر یاد بگیره و هرچی بیشتر یاد بگیری بهتر. چرا که نه؟ تو نمیتونی به بهونه خیلی چیزا هم پاس کنی و هیچ کاری نکنی از این طرف قضیه. چه بهتر که قدم اولو برداری و اون مسیر رو انقدر ادامه بدی تا بالاخره راه و رسم اون قضیه بیاد دستت. و همین دیگه. حالا وقتتون رو یه ذره یه شکل دیگه‌ای گرفتم. بازم میبینمتون و دمتون گرم و شب و روزگار خوش.